یک جوانی ثروتمند، یک جوانی پیسه‌دار گیر یک روحانی، گیر یک عالم رفت گفت که خانهش آمد گفت یا ای عالم ای روحانی، امروز میخوایم تو مرا نصیحت کنید، امروز میخوایم تو مرا سمجاو کنی، امروز میخوایم تو مرا کم ذره گواهی خوب بگی. عالم تو کو بعضی اوقات بعضی چیزها را انسان عملی باید نشو بده. عالم ایرا اورد کناری پنجره خانه خو، کناری کلکین خانه خو اورد یا بچه را پیسه‌دار را استاده کرد گفت دبرو توخ کو چی میگرنی؟ ای دبرو توخ کرد گفت چی میگرنی؟ گفت برو مردم مورا ایلب مورا ایلب مورا یک اولب مورا. دمزی دورانی که از کلکین درو توغ مکد، از ویندو درو توغ مکد، دمزی دوران ای یک دن فقیر را دید، یک گداگر را دید که درو گدایی مونه، درو فقیر است، بیچاره نان نداره، گیر خود دستای خود گیر زود دراز مونه، دستای گیر زود دراز مونه، کس طرفشی توجه نمیده. لذا ای فقیر ایر گفت خوال توخ کدی گفت آن اور چیره در درون کمره خانه دوباره یک آینه ای که در خانه زده بود دمنی زو گفت خود توخ کو منی زی آینه توخ کوری که توخ کد گفت آلی چی مینگانی؟ گفت آلی ما خود خور کسته مینگرنم. گفت آلی مردم را مینگانی؟ گفت نه. ای روحانی ایر شند جوانی پیسه‌دار را گفت توخ کو. وقتی که او آینه را تو توخ کدی، ای آینه خانه را که توخ کدی منی زی چی فرق داره؟ ما تو امروز میخوایم سمجاو کنم. گفت او آینه پس پشت چی یک زرورق زده نیست، یک مخصوص نقره‌ای چیز زده نیست. امزو قاطر تو دیگار که است نگاه مونی، تو دیگار توغ میتنی، تو فقیر را توغ کدی، تو گداگر را توغ کدی که در دستای خیلی به مبرا دستای خیلی مبرگیری افرادها و افرادها هم توجه نمیده. در خانه که ما دی طرف اینی خانه توغ کدی گفتی ما فقط خود توغ کنم درو خود رو نگاه مونم. گفت دمنیزی خانه یک زرورق که است زده شده، یک نقره‌ای که پس پشتی آینه زده شده که اون نمیله که تو را دیگار توغ کنی. لذا از این حکایت مو عبرت هایی میتونی بگیری، سبق هایی میتونی بگیری. یکی عبرت چی که عالم جوان را گفت تو باید امو نفس خورا زلالت، امو خباست چی را، امو زنگه ها را تو باید صاف کنی، تا تو افرادهای فقیر را باید بینگرنی، تا تو افرادهای ناتوان را باید بینگرنی، تا تو افرادهای نادار را باید بینگرنی. بور کزنا خدمت کو، بور خدمت از نار کو، بور کمک از نار کو، بور دزنا بیرسو. نقره‌ای که در درون انسان نفس انسان است، مانندی که یک زرورقی باشه، یک سیایی باشه، او را باید تو صاف کنی تا افرادهای غریب رو میخوای پاک کنی، مو دایرکشن صحیح باید اگر پیدا کنی، مو افرادهای غریب را میگردی. من جامعه ازمو، من سوسایتی ازمو، من معاشره ازمو ازانی من امروز بسیار زیاد کست طبقاتی از لحاظ اقتصادی پیدا شده، طبقاتی پیدا شده و باید طرفش از توجه بدیم. اگر ما امروز تصمیم بگیریم که دمنی دسترخوان از 4 قسم خوراک درو پخته مونم، یک قسم شیر ما پیسه شیر کنار بیلم کویتا از طریق رشته دارای خو، از طریق دوستای خو که اونا را کازنا که ما برم رابطه کنم با امو یک قسم نان ما برش پیسهش بدیم زوری کنم. ما میتونم حتی در کویتا افراد ها میتونه، حتی در استرالیا این کار بسیار در آسانی میتونه. اگر ما میخوایم برم فروشگاه برم $50 اگر میخوایم غذا بگیرم، اگو سامان بگیرم برای آل اولاد خو، از منیم زو اگر ما اور $40 کنم $10 چی بگم خد خانواده خو ما اراده کنم فیصله کنم که ما $10 را بیا یک لبه بیلی. هر دفعه که تو موری برای افطاری غذای آماده مونی، اگر میخوای مثال که طور پر دادن کباب جور منی مگی من 8 نشر برای خانواده جور من 2 نشر پیسهش برای غریب. دعاها که ما برم طرفش دبل کنم، از همسایه خو ما اطلاع نداشته باشم، از رشته دارای خو ما اطلاع نداشته باشم، خب بسیار مسائل ها ایجاد میشه. که از ما خود ما خوب پیسه دار نیستم، دمزی ماه مبارک رمضان ازیل فون مایا که آقا گو دوست است، گو رفیق است که ما دیست متهنگ است. ما بعض اوقات میگم خدا شاید ما و خبرم استم که غریب است، بعضیا شاید بازی میدادم را، لیکن بعضیا د شمیرسم یعنی تحقیق کی منم واقعا میگن غریب است. آدم ایران مونه که ما امیر میگم که ما برم کی رو برم بگم که باید پیسه بدی، باید خودی شما طرفشی توجه کنین.